درود دوستان، امروز با عصاره‌گیری به وسیله دستگاه سوکسل در خدمتتون هستیم. در ادامه ویدیو با ما همراه باشین. به نام خدا، سلام عرض میکنم خدمتتون. من مانی مختاری هستم، مدرس شبکه آموزش محور جابیکس. دوستان عزیز، لطفاً سابسکرایب رو بزنید، زنگوله رو هم فعال کنید تا از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشین. ضمناً لایک فراموش نشه و هر سوالی که داشتین توی کامنت ها بپرسین تا بهتون پاسخ داده بشه. ممنونم. همینطور که خودتون در جریانین، این روزا عصاره‌های طبیعی بسیار پرکاربردن. از عصاره‌های طبیعی توی صنایع غذایی، صنایع داروسازی و تولید عطر و بقیه صنایع خیلی استفاده میشه. به همین دلیل تصمیم گرفتیم امروز عصاره‌گیری به وسیله دستگاه سوکسل که بهترین روش برای گرفتن عصاره مواد طبیعی هست و بهتون آموزش بدیم. با ما همراه باشین. اگر بخوام یک توضیح مختصری راجع به این دستگاه بدم، باید بهتون بگم این دستگاه در سال 1879 توسط آقای فرانز وون سوکسلیت اختراع شده. این دستگاه در اصل بهترین روش عصاره‌گیری از مواد طبیعی تا به امروز هستش. این دستگاه از چندین قسمت مختلف تشکیل شده که یکی یکی اونا رو توضیح میدیم. پایین ترین قسمت دستگاه که فلاسک دستگاه باشه که مایع حلال که حالا میتونه آب باشه، مخلوط آب و اتانول باشه، یا حلال های آزمایشگاهی مثل بنزن و هگزان که تو این قسمت قرار میگیره. با اون قسمت در عامیانه دیگ تقطیر هم گفته میشه، ولی توی محیط‌های آزمایشگاهی اصطلاحاً بهش میگن بالون تقطیر. قسمت بعدی دستگاه استوانه استخراج هستش که این استوانه محل قرارگیری موادی هستش که میخوایم ازش عصاره‌گیری کنیم. ما مواد رو درون استوانه بزرگ این قسمت دستگاه قرار میدیم و دو تا لوله، یکی باریک و یک لوله پهن در کنار این استوانه وجود داره. لوله پهن برای عبور بخار هست که از طریق این لوله پهن بخارها میرن به قسمت بالایی دستگاه که حالا قسمت بالا رو باز توضیح میدیم خدمتون. اون لوله باریک هم کار سیفون انجام میده. وقتی بخارها میرن بالا، تبدیل به مایع میشن و برمیگردن داخل استوانه استخراج، روی مواد آلیمون میریزن و جذب میکنن عصاره مواد آلیو. وقتی که حجمشون به حد نصاب رسید، حجم اون مایعی که از طریق تبخیر و تقطیر به دست اومده، از طریق این لوله سیفون به یک آن تخلیه میشه و برمیگرده داخل فلاسک که این پروسه چندین بار تکرار بشه که حالا به اون قسمت هم خواهیم رسید. بالاترین قسمت دستگاه اسمش مبرده. مبرد عمل تبدیل بخار به مایع رو انجام میده. این مبرد 3 تا خروجی یا ورودی داره. ورودی سمت چپ برای ورود آب سرد هستش که درون اون لوله های فنری شکل جریان پیدا میکنه و از ورودی سمت راست خارج میشه. ورودی بالا هم برای خروج گازهای اضافه مایع درون فلاکس هستش که دستگاه امنیت داشته باشه و از تجمع بخار دچار انفجار و ترکیدن نشه. بخش دیگه این دستگاه که حالا خیلی در آزمایشگاه استفاده میشه، پایه و گیره های نگهدارنده هستن. این گیره ها به صورت پیچی سفت میشن دور دستگاه، قسمت های مختلف دستگاه که با توجه به جایی که میخواین قرار بدین باید
این گیره ها رو روی میله و پایه نصب کنین و به دستگاه وصل بشه که عمل نگه داشتن دستگاه رو انجام میدن. چون این دستگاه با استفاده از حرارت عصاره گیری میکنه، ما به دو صورت میتونیم این دستگاه رو بهش حرارت بدیم. حرارت در پایین ترین قسمت دستگاه قرار میگیره، یعنی شما کل این سیستم رو باید روی حرارت قرار بدین. فلاسک یا روی هیتر قرار میگیره که هیتر یه وسیله آزمایشگاهی تخته که اینو روش قرار میدین و دمای که مورد نیاز اون حلال هست رو بهش میدین و شروع کنه به گرم کردن و عمل تبخیر انجام میشه. یا از طریق یک دونه اصطلاحاً شعله پخش کن روی گاز قرار میدین و دستگاه رو فلاسک رو روی گاز قرار میدین تا عمل تبخیر انجام بشه. خب بریم سراغ شروع به کار دستگاه. ما در ابتدا منبع حرارتیمون رو مشخص میکنیم و فلاسک رو روش قرار میدیم. حلالی که مورد نظرمون هست رو داخل فلاسک میریزیم. محفظه استخراج رو از طریق اون پورت روداژی که داره داخل گلوی فلاسک جا میزنیم و موادی که میخوایم ازش عصاره گیری کنیم، به عنوان مثال گیاه نعنا هست و داخل محفظه استخراج قرار میدیم. حالا اگر اونو کاغذ صافی آزمایشگاهی شما یک استوانه درست کنین، داخل محفظه استخراج قرار بدین و گیاهتون رو داخل اون کاغذ صافی بریزین، یقینا عصاره بهتری خواهین داشت، به خاطر اینکه کار عمل صاف کردن رو هم اون کاغذ برای شما انجام میده. بعد از انجام این کار مبرد رو از طریق پورت بالایی درون گلوی محفظه استخراج جا میزنیم و به سمت چپ شیلنگ آب سرد که ورودی آب هست رو وصل میکنیم و به سمت راست هم خروجی آب رو وصل میکنیم. برای اینکه مصرف آب کمی داشته باشین میتونین یه دونه تشت قرار بدین، داخلش یک دونه پمپ آب آکواریومی بذارین. اون پمپ آب از طریق یک دونه شیلنگ آب رو پمپ کنه بیاد داخل مبردتون، آب بچرخه و مجدد از خروجی برگرده توی همون تشت. حالا چون دمای آب بالا میره میتونین داخل تشت یخ قرار بدین. سیستم به این صورت هستش که حلال داخل فلاسکمون به دمای جوش خودش میرسه. حالا بسته به حلالی که انتخاب کردین، آب در دمای 100 درجه، اتانول در دمای بین 60 تا 70 درجه و هگزان و حالا بنزن، اونا دمای جوش خودشونو دارن، دمای تبخیر خودشونو دارن. وقتی که به جوش میاد حرارت رو کم میکنین تا عمل عصاره گیری به آهستگی و با دقت زیاد انجام میشه. خب بخار میاد و از داخل محفظه استخراج رد میشه و میرسه به مبرد. چون داخل لوله های فنری که داخل مبرد هست آب سرد در جریانه، بخار میچسبه به این لوله ها و دماش میاد پایین، تبدیل به مایع میشه و میریزه روی موادی که داریم ازش عصاره گیری میکنیم که به عنوان مثال همون گیاه نعنامون باشه. محفظه استوانه‌ای استخراجمون که پر از مایع حلال میشه، از اون لوله کوچیک سیفون میشه و دوباره برمیگرده توی فلاسکمون که پایین ترین قسمت دستگاه است. معمولا این عمل بین 3 تا 5 بار تکرار میشه تا 100% عصاره مواد از طریق این دستگاه جذب حلال بشه. بعد از اتمام این 5 مرحله ما شیلنگ های آب رو از مبرد جدا میکنیم، مبرد رو از دستگاه جدا میکنیم و میذاریم کنار. همچنین استوانه استخراج رو هم گیرش رو باز میکنیم، استوانه استخراج رو ور میداریم و جدا میکنیم از دستگاه. خب تا اینجا این کار رو کردیم. الان فلاسک به تنهایی روی حرارته. اینجا به حلالمون که دمای تبخیرش نسبتاً پایینه حرارت بالایی میدیم تا کامل تبخیر بشه و تنها چیزی که ته فلاسک برای ما میمونه در اصل همون عصاره‌ایه که از مواد مورد نظر که گیاه نعنا بوده استخراج کردیم. حالا یه سوال پیش میاد که چرا از شیشه ساخته شده این دستگاه؟
ببینید دوستان، جنس این دستگاه از پیرکس هست و تقریبا میشه گفت تمام لوازم آزمایشگاهی از پیرکس ساخته میشه. چرا؟ چون پیرکس کمترین واکنش رو با مواد آلی و مواد شیمیایی داره. به عنوان مثال شاید شنیده باشین ظرفای رویی مسی موقع غذا پختن یه لعابی از خودشون به غذا میدن، ولی پیرکس به هیچ عنوان هیچ موادی از خودش به اون موادی که داخلش قرار داره نمیده و هیچ نوع واکنشی هم نداره. خیلی ممنون که همراه ما بودین. امیدوارم آموزش مفیدی براتون بوده باشه. دوستان عزیز لطفاً سابسکرایب رو بزنید، زنگوله رو هم فعال کنید تا از ویدیوهای جدیدمون مطلع بشین. ضمناً لایک فراموش نشه و هر سوالی که داشتین توی کامنت ها بپرسین تا بهتون پاسخ داده بشه. ممنونم.